Birazdan. این کسی برایش اینترستینگ نیست. بالا بریم چیز بریم دشت حقیق شدی با هم از یاد ندن به فوتوش جسارتا به بغل استوانش که روحان اینجا گرفتیم
امین بله بله از کهریزک سر برمی‌داره. بستگی داره دخترمه روشون که
اگه تا قبل 6 میگه من سینگلم کرمله هم اینجوری با هم دیگه شایفی میگه خوش اومدید چقدر لایه نازکه و کلا سر این کولره که میگی کولره بدن نما هم نیست همونجا هم کردیم از آثار کالیگرافی پشت پرده مایک پاس مثلا شبه بهش سبزش جوده به مثلا نه ببین نیم برگامون رو نگاه کن قبل صد و پنج دوستامونو داشته باشیم من اجازه میگیرم ازش چه دیگه؟
مدلی پروانه رو اصلا خاطر اینا مشروع میکنن. من کیف گنده ها دیدی؟ چه اندازه بود؟ بابا اون داره نمیشه که کنده خیلی جالبه. خانم مختاری جدا شدی ها آقای ما رو نداری